تو همین دنیا همین عمل کرده زنها اگر خوب باشه به بهشت میکشنشون تو آخرت، اگه خدای نکرده بد باشه با اینکه خدا بیشتر زنها را رحم کرده، اما اون بدی بعضی زنها به جایی میرسونتشون که قابل بهشت نیستن، جهنمی میشن، نعوذ بالله. وقت انسان باید تو دنیا سعی کنه، خصوصا زنهای محترم، که اهل بهشت بشه، جزو اون زنای اهل بهشت باشه. اولین الگو برای زنها برای اهل بهشت شدن تو دنیا حضرت فاطمه زهرا سلام الله